همین کتاب دکتر نعمت اللهی و من تمرینای حل شدهشو یه مقداری باهاتون کار میکنم، خودتون هم میتونید نگاه کنید. امتحان تا صفحه 230 کتاب دکتر نعمت اللهی هست امتحان ما، یعنی در واقع طبق سرفصل من نگاه میکنم ما باید 8 فصل از این کتاب رو درس بدیم. من 5 فصلشو گفتم، یعنی 3 فصلش هم نگفتم. کار شما الان خیلی خیلی راحت. خارج این کتاب من سوالی نمیدم. و احتمال شرطی هم نمیدم. من موند دیگه، یه سری مطالب موند و حالا میگم بعدا ممکنه شما تو امتحان ارشد خیلی از اینا که مونده براتون دردسر بشه. یعنی الان خوشحال نباشید که من کم دارم درس میدم. تو امتحان ارشد اینا کلی تستای در واقع با ضریب بالا هم هست دیگه. تستای ریاضی و آمار زیاده برات. دیگه شرایط یه جوری بود که نمیشد بیشتر از این گفت دیگه. تو لطفاً چند تا تمرین بدین تا امتحان از 10 نمره. از 10 که نه، اگه امتحان حضوری باشه شاید 2 نمره تمرین بهتون بدم اگه امتحان حضوری باشه. اگه امتحان مجازی باشه شاید این کارو کنم، یه چند تا تمرین بدم که تمرین حل کنید. اگر حضوری باشه همون امتحان حضوری برام ملاکه دیگه، چون سیستم مجازی که اصلا هیچیش معلوم نیست، چجوری می نویسید، چه کار میکنید، هیچیش معلوم نیست دیگه. دیگه گفتن مجازی. والا نمیدونم، من خودم حالا به این دانشگاه اصلا نمیدونم چجوری میخوان کار کنن، هر لحظه یه کاری میکنن. با آموزش این دانشگاه من خودم درگیرم. چند تا فکرم عوض شده برنامه امتحانات. تا الان که گفتم مجازیه، تا الان تنها چیزی که به ما مجازی. استاد ببخشید، سلام، خسته نباشید. استاد تاریخ امتحان رو شما تعیین میکنین یا آموزش تعیین میکنه؟ آموزش همه این کارا با آموزش. آخه ما اون روز 31 برای شما رو انداختم. ما 2 تا امتحان سخت همون روز، یعنی یه دو امتحان درس شماست، یه دو هم درس شبکه است که سخته، 2 تاش با هم تو یه روز افتاده. میگم به ما اعلام کردن قرار عوض بشه، حالا من نمیدونم عوض میشه یا نه. نمیدونم، گفتن که قرار تغییرات ایجاد بشه، مثل اینکه تو بازه 28 خرداد تا 10 امتحانات گروه کامپیوتره. درست. مرسی ممنون. حالا ایشالله که در واقع درست بشه دیگه. ولی میگم اینکه امتحانات چه روزی باشه و اینا همش با آموزش. ما میگم نقش استاد رو در حد یه اپراتور پایین آوردن. بفهم. استاد سلام، صدای بنده رو دارین؟ ممنون. بعد ساتون هست. خیلی ممنون، متشکرم. استاد میخواستم یه خواهشی بکنم، اگه میشه چند تا تمرین یا تحقیق و اینا بدین کلا
سیستم ها مدام قطع می شدن، برق می رفت و اینا، من خودم با همین مشکل برخوردم و مشکل ساز شده بود برام. حالا اگه هم حضوری باشه که خودتون در جریان برنامه هایی که چیدن، مثلا یهویی درس مجازی امتحان بخواد حضوری باشه و حالا چیز باشه، این چیز بکن که لااقل ما بتونیم حداقل نمره رو بیاریم از این درس همگی و حالا بتونه کمک بهمون بکنه. من فقط اگر امتحان حضوری بود، من گفتم بهتون، من امتحان حضوری دیگه کارش نمیشه کرد. اگر امتحان حضوری بود، من در واقع در حد این کتابی که گفتم سوالای آسونش ازتون دارم میپرسم. اگر امتحان مجازی بود، بله این کارو میکنم، مثلا یه 3-4 سری تمرین براتون میذارم، یه نمره بگید. ولی حالا چون میگم مثلا اینجوری ملاکی برای ارزشیابی برای من نیست، یعنی مثلا این تمرینام به شما بدم با امتحان حضوری، میگم دارم پیش بینی میکنم چون بچه‌ها کارزار راه انداختن، نمیدونم کارزار فلان و امتحان باید مجازی باشه و از اینا، شاید به نتیجه رسید. میگم خدا رو چه دیدی تو این کشور وقتی که همه چیز رو هوا هست، شاید اینم به نتیجه رسید. اگر امتحان مجازی شد، من حتما براتون تمرین میذارم، ولی اگر امتحان حضوری بود احتمال تمرین گذاشتن کمه، چون ارزشیابی تنها راه درست ارزشیابی که دارم همون امتحانه. امتحان پایان ترم شما هست. امتحان پایان ترمتون امتحان ساده ایه. همین الان دارم بهتون میگم تا صفحه 230 از کتاب دکتر نعمت اللهی، فایلش هم توی گروه براتون گذاشتم، تا صفحه 230 5 فصل اولشه. خیلی ساده گفته این کتاب. بچه‌ها این کتاب پر سوال حل شده است. یعنی اگه من تو کلاس میرسم 2 تا سوال حل کنم، اینجا هر فصلش 20 تا سوال حل کرده. قشنگ از منم بهتر شما یاد میگیرید. کتابشو یه نگاهی بندازید حداقل. من در حد سوالای آسون اون کتاب بهتون میدم، سوال سختی هم بهتون نمیدم که اذیت بشید. تازه 3 فصلش هم میمونه، یعنی سرفصلا رو اگر نگاه کنید شما 8 فصل از این کتاب جزء سرفصلای درسیه. حالا به خاطر مجازی بودن و پایه ضعیف و تمام مشکلات، من از این 8 فصل 3 فصلش هم نگفتم، ولی باز مطمئنم شما اگر یه جایی نیاز بشه، حالا میگم مثلا یه قسمت هایی که ماشین لرنینگ و اینا، رگرسیون و اینا شما نیاز دارید دیگه، یه قسمت های نیاز بشه، تو ارشد نیاز بشه، شما اون روزا باز به من فوش میدید، میگید این استاد به ما یاد نداد، ما هیچ یاد نگرفتیم. ولی چیز یعنی هر چی که بگیم، حالا من 5 فصلشو حداقل براتون بگم، شما این 5 فصلشو بخونید، حالا ایشالله هر جایی که نیاز بود خودتون دوباره ادامهشو میخونید. من در حد سوالای آسون کتاب دکتر نعمت اللهی توی امتحان حضوری براتون میدم، اینو بهتون قول میدم، در حد سوالای ساده، پیچی داشتم خیلی ممنون. نه من نمونه سوال بهتون نمیدم، من از این کار خوشم نمیاد، گفتم همه جا این کار غیر قانونیه. اینکه استاد ریاضی استاد سوال مشخص کنه، مثلا تاریخ جغرافیا مگه استاد رشته مهندسی سوال مشخص کنه که بچه بیاد از روی اینا امتحان بده، این دیگه خیلی مسخره است دیگه. این اصلا همچین کاری رو من نمی‌کنم. مثلا میگم غیر قانونیه همچین کاری. و تو دانشکده انسانی هم غیر قانونیه. من الان توی با بچهای مدیریت هم کلاس دارم دیگه، آمار دیگه، اونجا هم غیر قانونیه، حالا چه برسه به شما. مثلا ببخشید میشه از کلاس بفهمید خارج شد. خب من دیگه شروع کنم این قسمت رو. این جلسه آخر درسه. نگاه کنید، 3 تا توضیح من براتون گفتم، 3 تا توضیح مهم براتون گفتم. توضیح 2 جمله‌ای، توضیح نورمال و پواسون. اینا 3 تا توضیح خیلی مهمه. بس هر بحثی سوال حل میکنم. سوالای حل شده کتابه آقای اسماعیلی، سوالای حل شده کتابه، یعنی شما خودتونم نگاه کنید به راحتی میتونید متوجه شید. ولی شما چون میترسید کتابو بخونید، من براتون یه بار سوالا رو بهتون نشون میدم که ببینید کار سختی نیست.
ببینید بچه‌ها، من 3 تا توضیح مهم براتون گفتم. 2 جمله‌ای، نرمال، پواسون. این 3 تا خیلی اهمیت داره. مهمترین توضیحامون هست. توضیح بعدی که اهمیت داره توضیح نمایی هست. دیگه توضیح بعدی در مرحله کم اهمیت تر قرار میگیره. حالا در حد شما من خیلی چیزا میخواستم بگم که همشو سانسور کردم و اینا، جاهای دیگه گفتم. ببینید این توضیح که اینجا میبینید توضیح در واقع نمایی هست با پارامتر لاندا. این تابع چگالی احتمالش این شکلیه. یک توضیح در واقع پیوسته هست، اینم تابع چگالی احتمالش. یه همچین حالتی. لاندا ای به توان منهای لاندا ایکس. این اف کوچیکش. و اف کوچیکش اینجوریه. لاندا ای به توان منهای لاندا ایکس. لاندا بهش میگن پارامتر توضیح نمایی. نکته‌ای که وجود داره اینه که میانگین این توضیح میشه 1 لاندا اون. حالا جلوتر بهتون اثباتش هم نشون میدم، ولی میانگین این توضیح میشه 1 لاندا. الان شما x رو بذارید 0 اینجا، x رو اگر بذارید 0 مقدار میشه لاندا، یعنی این شروعش اینجا لاندا. خب من همیشه براتون گفتم بچه‌ها f کوچیک معمولا چندان اهمیتی نداره. همیشه براتون گفتم f کوچیک از تئوری خوبه ها، ولی از نظر سوال حل کردن چندان اهمیتی نداره. چیزی که برای ما اهمیت داره f بزرگه. چرا؟ چون f بزرگه که مقدار احتمال رو مشخص میکنه. f بزرگ تو توضیح های پیوسته مقدار احتمال رو مشخص میکنه. این شکلی که میبینید مثلا میتونه طول عمر یه مهتابی باشه، تابع احتمال طول عمر یه مهتابی. شما هر چی که جلوتر میرید احتمال اینکه مهتابیتون بسوزه داره چی میشه؟ در واقع بیشتر میشه دیگه. این داره عمرش داره کمتر میشه. یعنی مثلا شما احتمال اینکه مهتابی شما مثلا فرض کنید این 1 سال باشه، این 2 سال باشه. احتمالی که مهتابی شما 1 سال عمر کنه انقدر. میبینید زیاده. احتمال اینکه مهتابی شما بین 1 سال تا بین 2 سال عمر کنه انقدر. بین 1 سال تا 2 سال عمر کنه. میدونید؟ احتمال اینکه مهتابی شما بیشتر از 2 سال عمر کنه انقدر. حالا با یه رنگ دیگه بزنم. مثلا به شما اینو دوست دارید ببینید. چقدر احتمال داره مهتابی من بیشتر از 2 سال عمر کنه. این میزان احتمالش. همونجور که میبینید چیزی که اینجا پر اهمیت هست این مساحت هست. میدونی؟ تو توضیح پیوسته اهمیت اصلی برای من مساحت یا همون اف بزرگه. خب اف بزرگ با انتگرال حساب میشد، اما بعضی جاها مثل توضیح نرمال ما یک کلکی میتونستیم بزنیم که نیازی به انتگرال نداشته باشیم. یعنی به کمک جدول تو توضیح نرمال کارمون رو راه انداخت. خوشبختانه تو توضیح نمایی هم میشه این کلک رو زد. یعنی چی؟ یعنی شما اف بزرگشو میتونی محاسبه شده اینجا داشته باشی. من اف بزرگشو اینجا براتون نوشتم، یعنی انتگرالشو حساب کردم نوشتم. یعنی شما اگر این نقطه مثلا نقطه x باشه، این نقطه مساحت قبل از نقطه x، یعنی این مساحت که اینجا میبینید که من با f بزرگ نشونش میدادم میشه این مقدار 1 منهای ای به توان منهای لامدا x. این میشه اون مساحت. شما باید انتگرال میگرفتید از 0 تا 1. من براتون از 0 تا x من براتون انتگرالش رو گرفتم حساب کردم. پس کار شما رو آسون کردم اینجا که شما دیگه نیازی اصلا به محاسبه انتگرال هم نداشته باشید. مثلا چی؟ مثلا فکر کنید که من بگم که طول عمر یه مهتابی به صورت میانگین میانگین 2 ساله. یه مهتابی به صورت میانگین 2 سال عمر میکنه. مدت زمان عمر یه مهتابی از توضیح نمایی تبعیت میکنه. مدت زمان عمر یک مهتابی از توضیح نمایی تبعیت میکنه.
چقدر احتمال داره که مهتابی من حد اکثر 1 سال عمر کنه. پس x من اینجا که طول عمر بود یه توزیع نماییه. خب این توزیع نمایی پارامترش اگر دقت کنید میشه 1/2. یعنی میو اگر 2 باشه همین الان براتون گفتم. لاندا میشه معکوس این، میشه 1/2. ببینید لامدای این میشه 1/2. من میخوام ببینم این مهتابی که به طور میانگین 2 سال عمر میکنه چقدر احتمال داره که کمتر از 1 سال عمر کنه. پی ایکس کمتر از 1 سال. خب ببین دیگه شما لازم نیست انتگرال بگیری از 0 تا 1 مثل جلسه قبل. اینجا میشه این کلک رو زد، یعنی یه ذره کارمون آسون بشه. از همین اف بزرگی که من اینجا نوشتم براتون استفاده کنید. یعنی چی بنویسید؟ بنویسید مساوی است با 1 منهای ای به توان لامدای شما در واقع 1/2 هست، x شما هم 1 هست، میشه کلا 1 منهای ای به توان منهای 1/2. خب من تو ماشین حساب این عدد رو الان براتون حساب میکنم. شما هم میتونید حساب کنید، ولی حالا ببینیم اینجا ای به توان منهای خب میشه تقریبا 14. تقریبا مساوی است با 39 صدم. من می‌نویسم 14. این چقدر ساده بود. اصلا هیچ نیازی به انتگرال هم نداشت. ممکنه که سوال یه جور دیگه ازتون بپرسه. به جای اینکه بگه پی x کوچکتر از 1، ممکنه ازتون بپرسه پی x بزرگتر از 1. ببینید بپرسه پی x بزرگتر از. اگر پی x بزرگتر از 1 خواست، شما می‌نویسید ای به توان منهای لامدا x. این میشه ای به توان منهای لامدا x که الان لامدای شما 1/2، x شما هم 1، میشه ای به توان منهای 1/2 که تقریبا میشه 6. اوکی بچه ها، واضح هست؟ خوبه. پس اینجا دیگه خیالتون رو از انتگرال گرفتنم خلاص کردم. حتی تو این توضیح هم که جلسات قبل انتگرال میگرفتیم دیگه از فرمول بریم. دومیه. ببینید من اینجا براتون بکشم. این نقطه فرض کنید نقطه x باشه. 2 تا سوال ممکنه ازتون بپرسه. ممکنه بپرسه که چقدر احتمال داره مهتابیت کمتر از x عمر کنه. ممکنه بپرسه مهتابیت چقدر بیشتر از x عمر کنه. کل مساحت 1. یادتون باشه اگر گفت مهتابیت کمتر از x عمر کنه، تو اینو به دست میاری، 1 منهای ای به توان منهای لامدا x. اگه گفت چقدر احتمال داره مهتابیت بیشتر از x عمر کنه، حالا x یه زمانیه دیگه، تو به دست میاری ای به توان منهای لامدا x. و اگر دقت کنید جمع این 2 تا عدد میشه 1. باید مساحت کلا بشه 1 دیگه. جمع این 2 تا عدد میشه چقدر؟ میشه 1. اوکی؟ واضح هست؟ بفهم.
ببخشید استاد، من الان اینو با قبلیه قاطی کردم. یه دونه داشتیم میانگین طول عمر کامپیوتر بودش، با انتگرال حساب میکردیم. همونه. الان اونم با همین میشه حساب کرد. آفرین. اگه میخواید با همین الان حساب کنم. اگر خب میخواید استاد اون موقع همه اونایی که طول عمرن رو میتونیم با همین حساب کنیم دیگه، درسته؟ آفرین. بعد اینجا ای که می نویسیم، اون ای که حالا تو صفحه قبل نوشتین همون امید ریاضی مونه، یک دوم بود. ای هست عدده، ای یه عدده، ای عددی هست که مقدارش هست 2 نه ممیز ای بزرگ نوشته بودی. آره ای بزرگ، ای بزرگ اون ای بزرگ توزیع نمایی بود، اکسپوننشیال بود. ای بزرگ اسمش هست توزیع نمایی، اینجوری نشون میدن ای لامدا. x که الان متغیر طول عمر هست، از چه توزیعی تبعیت میکنه؟ توزیع نمایی اکسپوننشیال با پارامتر لامدا. این ایه با اون ایه فرق میکنه. این اون ایه نیست. بعد استاد اون میوه که گفتین 2 لامدا شد 1/2، خب 1/2 شد. اون میوه کدومه؟ ببین الان هر توزیع یه میانگینی داره. درسته. شما تو الان جلوتر اثباتش هم نشونتون میدم. تو توزیع نمایی با پارامتر لامدا میانگینش میشه 1 لامدا اون. میشه اثبات کرد. الان جلوتر میبینید. توی نمایی میانگینش میشه 1 لامدا. آره. مثلا اگر من بدم به شما سوال اینجوری بدم که توی اون کامپیوترم میانگینمون شده 1/100، لامدا شده 1/100. آره. اگه اون باشه آره. مرسی است. مثلا به این سوال ممکنه چی باشه؟ من یه سوال براتون بگم. مثلا بگم که آقا شما مدت زمانی که توی بانک معطل میشید، نگاه کنید، مدت زمانی که شما توی بانک معطل میشید از توزیع نمایی تبعیت میکنه. مدت زمانی که توی بانک شما معطل میشید از توزیع نمایی تبعیت میکنه. این جملات معنی داره ها. ببین شما معلوم نیست که 1 دقیقه تو بانک معطل میشی، 2 دقیقه، 3 دقیقه، 100 دقیقه، چقدر معطل میشی. ببین این یه چیز مشخصی نیست، به خاطر اینه که ما سراغ توزیع میریم. حالا شما وقتی که میگی از توزیع نمایی تبعیت میکنه و با میانگین مثلا 10 دقیقه، درسته؟ وقتی که میگی با توزیع نمایی با میانگین 10 دقیقه تبعیت میکنه، به وضوح مشخصه دیگه از یه جایی به بعد احتمال اینکه شما تو بانک معطل بشید هی داره کم میشه. میدونی؟ وقتی میگی توزیع نمایی داره خودت متوجه میشی دیگه. یعنی هی داره میزان معطل شدن شما توی بانک داره کم میشه. یعنی مثلا احتمال اینکه بین 0 تا 10 دقیقه تو بانک معطل بشی انقدره. احتمالش انقدر. بعد احتمال اینکه بین 10 دقیقه تا 20 دقیقه معطل بشی انقدر. میدونی؟ حالا شما گفتی که آقا من با چی معطل شدم؟ با میانگین 10 دقیقه معطل شدم. حالا اگر لانداشو بخوای پیدا کنی، لاندای این میشه 1/10. میدونی؟ لانداش میشه 1/10. حتی میتونی بر حسب ساعت هم پیدا کنی ها. یعنی چجوری بر حسب ساعت پیدا کنی؟ مثلا بگی آقا مدت زمانی من تو بانک معطل میشم به صورت میانگین چند ساعته؟ 10 دقیقه میشه 1/6 ساعت. 10 دقیقه میشه 1/6 ساعت. حالا اگر لاندای اینو بخوای پیدا کنی، لانداش میشه 6. توی مقادیر آخری هیچ تغییری ایجاد نمیشه ها. یعنی هم میتونی بر حسب دقیقه کار کنی، هم میتونی بر حسب ساعت کار کنی، همش شدنی. ولی اگر خواستی بر حسب دقیقه کار کنی باید تا آخر همه رو با دقیقه نگاه کنی. بر حسب ساعت همه رو باید بر حسب ساعت نگاه کنی. اوکیه؟ واضح هست؟ خب حالا ببینید این اولین مطلبیه که تو توزیع نمایی مهمه. پس شما خیالتون رو از انتگرال راحت کردید. دومین مطلبی که تو توزیع نمایی مهمه و ازش سوال میاد، این نکته خیلی معروفه که توزیع نمایی خیلی مربوط میشه به توزیع پواسون.
شما تو توزیع پواسون تعداد اتفاقات تو بازه زمانی رو نگاه میکردید. مثلا میگفتید تو یه ساعت میانگین 10 نفر میاد بانک، میانگین 4 نفر وارد بانک میشن. توزیع پواسون این بود دیگه. میگفتید تعداد ورودها یا تعداد اتفاقات توی بازه زمانی، تعداد ورودهای افراد به بانک. حالا نکته اینه که من زیرشم خط بکشم براتون. نکته اینه که زمان بین دوتا ورود از توزیع نمایی تبعیت میکنه. این نکته معروف. حالا دیگه اثباتش هم کاری نداره. به خاطر اینه که هم اینجا پارامترش لاندا هست، هم اونجا پارامترش لاندا بود. یعنی هم تو پواسون پارامترش لاندا بود، هم تو نمایی پارامترش لاندا. خب براتون اینجا بنویسم که ببینید. حالا نگاه کنید، شما مثلا میگید اینجا لحظه شروع کار بانک، لحظه صفر، اینجا نفر اول وارد میشه، اینجا نفر دوم وارد میشه، اینجا نفر انوم. خوبه. حالا این چیزی که من نوشتم واقعیتش اینه که غلطه. چرا؟ چون شما نمیدونی که نفر اول چه زمانی وارد میشه، پس اینا اصلا غلط، یعنی نمیشه اینا روی محور نشون داد. میدونی؟ شما فقط میدونید که توزیع تعداد افراد بر حسب توزیع پواسونه، ولی این که مثلا تا لحظه 8 و 20 دقیقه چند نفر وارد شدن این اصلا مشخص نیست. ممکنه 0 نفر، 1 نفر، 10 نفر، 100 نفر، هیچی مشخص نیست. شما فقط میتونی مثلا چی بگی؟ بگی تعداد افراد از توزیع پواسون تبعیت میکنه با لاندا مساوی 10. یعنی به طور میانگین تو یک ساعت 10 نفر وارد بانک میشه. خوبه؟ چون اینجوری میتونی بحث کنی. اینکه چند نفر وارد شده اصلا چیز مشخصی برای ما نیست. حالا نکته چیه؟ نکته اینه که این زمان بین این دوتا، این زمان هم دوباره خودش یه توزیع داره. یعنی مثلا ممکنه 10 دقیقه طول بکشه، 20 دقیقه طول بکشه، 2 دقیقه طول بکشه، 3 دقیقه طول بکشه. نکته‌ای که هست این زمان هم خودش دوباره یک متغیر تصادفیه. این متغیر تصادفی که ما بهش میگیم زمان بین دوتا ورود هم توزیع نمایی داره. ای شما اینجا توزیع نمایی داره با پارامتر لاندا. نکته مهم اینجا اینه. خوبه؟ زمان بین دوتا ورود هم دوباره خودش توزیع داره. توزیع نمایی با پارامتر لاندا داره. پس میخوام بگم این دوتا لاندا به هم ربط داره. خب الان یه سوال بگم براتون. مثلا شما میگید که آقا تعداد افرادی که وارد بانک میشن از توزیع پواسون تبعیت میکنه با میانگین 10 نفر در یک ساعت. خب 10 نفر در یک ساعت. من میخوام بپرسم که چقدر احتمال داره اولین نفری که وارد بانک میشه بعد از یک ربع وارد بشه. دقت میکنی؟ اولین نفری که وارد بانک میشه بعد از یک ربع وارد بشه. یعنی من چی رو میخوام نگاه کنم؟ من میخوام پی تی یک ربع هم مثلا 1/4 ساعت دیگه. و با دقیقه هم میتونیم کار کنیم. ساعت چون کوچیکتر میشه عدد آدم یه ذره راحت تر. پی تی بزرگتر از 1/4. میدونی؟ اینو میخوام نگاه کنم. خب همین الان بهتون گفتم شما دو تا حالت داشت دیگه، کمتر از یه عدد، بیشتر از یه عدد. کمتر از یه عدد گفتم چی؟ ای به توان منهای لاندا ایکس بود. یادتون باش. بیشتر از یه عدد ببخشید. سمت راست اون منحنی این بود. الان شما نگاه کنی لاندای شما تو این سوال 10. ایکستون هم 1/4. پس میشه ای به توان منهای 10 ضرب در 1/4. میشه ای به توان منهای 2.5. یعنی توی یک ربع اول هیچ کسی وارد بانک نشده. معنیش اینه.
من میخوام ببینم چقدر این احتمال داره. این احتمال باید احتمال کوچیکی باشه. چرا؟ چون شما میانگین 10 نفر تو بانک تو یه ساعت می اومدن، پس تو یه رو باید 2.5 نفر تو بانک بیاد. شما دوست دارید که توی اون یک رو هیچ کسی نیاد. این احتمال باید خیلی کوچیک باشه. من تو ماشین حساب بزنم. ای به توان منهای 2 ممیز نیم تقریبا میشه 8 صدم. بچه ها تقریبا میشه 8 صدم. میبینید چقدر کوچیک شد؟ طبیعی هم هست دیگه. ببینید ای به توان منهای 2.5. ممکن بود ازت بپرسه که چی؟ ممکن بود ازت بپرسه که نفر اول بعد از یک ربع بیاد. خب باید احتمالش خیلی زیاد باشه دیگه. نفر اول بعد از یک ربع بیاد، یعنی بعد از یک ربع یه نفر داشته باشه. ببخشید قبل از یک ربع بیاد. ببخشید ممکن بود به جای اینکه اینو بپرسه پی تی کمتر از 1/4. خب خیلی احتمالش زیاده دیگه، چون شما میدونستید میانگین توی یک ربع 2.5 نفر میان. حالا شما میخواید ببینید که یه نفر قبل از یه ربع بیاد، احتمالش باید خیلی بالا بیاد دیگه. اما شما فکر کنم همه متوجه میشید که این احتمال میشد 92 صدم. خیلی نزدیک به یکه. ببینید واضح هست بچه ها؟ خیلی سوال هست. مثلا الان زمان ورود هست، درسته؟ توی صورت سوال بهتون میگه که چقدر احتمال داره که قبل از یک ربع بیاد، بعد از یک ربع بیاد اولین نفر. بین نفر اول و دوم مثلا کمتر از یک ربع فاصله باشه، بیشتر از یک ربع فاصله باشه. ببین اینا همش تیه. همه اینا تیه. یعنی چه شما بین نفر اول و دوم و سوم هر کدوم رو پیدا کنید، همشون تیه. فرقی نداره. یعنی برابر آخه تی توزیعه. ببین یه دقتی داشته باشید، تی خودش متغیر تصادفیه. ببین سوال بپرسه ازتون چقدر احتمال داره بین نفر اول و دوم یک ربع فاصله باشه. این سوال جوابش با اینکه بین نفر دوم و سوم یک ربع فاصله باشه جوابش یکیه. یعنی هیچ فرقی بین این دو تا نفر ما نداریم. نفر پنجم و ششم باز دوباره جوابش با این یکیه، کمتر از یک ربع باشه. همه اینا تی هست. میدونید؟ خب
این یه نکته، الان سوالا رو دارید میبینید دیگه، این سوالای امتحانه ها، اینه که دارم میگم، مثلا الف و ب امتحانه. یه نکته خیلی مهم دیگه هم اینجا داریم که همینجا براتون توضیح بدم. یه نکته هست به نام بی‌حافظگی. حالا تو جزوه هم هست، تو جزوه حالت اثباتی داره. بی‌حافظگی یعنی چی؟ یعنی که مثلا شما فکر کن تو بانک نشستی و مثلا نیم ساعت توی بانک الاف شدی. این زمان الاف شدن توی بانک، متغیر تصادفی x، زمان منتظر موندن توی بانک. مثلا شما احتمال اینکه مثلا کمتر از نیم ساعت باشه دارید میبینید، احتمالش کمتر از یه ساعت دارید میبینید. الان شما مثلا فرض کنید که این نیم ساعت، یک دوم ساعت. خوبه؟ الان اگر شما نیم ساعت تو بانک الاف شده باشید و بعد بخواید ببینید چقدر احتمال داره نیم ساعت دیگه تو بانک الاف بشید، این یه اطلاعاتی بهت رسیده ها. شما نیم ساعت معطل موندید، چقدر احتمال داره نیم ساعت دیگه هم تو بانک معطل بشی، یا اینجوری بگم بیشتر از نیم ساعت دیگه معطل بشی. ببین شما نباید بری اینو نگاه کنی، اینو نباید نگاه کنی. یعنی شما نباید نگاه کنید که چقدر احتمال داره بیشتر از یه ساعت توی بانک معطل بشی. اگه از اول بهت میگفتم که چقدر احتمال داره که شما بیشتر از یه ساعت تو بانک معطل بشی، شما این مساحت رو نگاه میکردی. ولی الان یه اطلاعاتی بهت رسیده. اطلاعات این هست که شما نیم ساعت تو بانک معطل شدی. حالا احتمال این که دوباره بیشتر از نیم ساعت دیگه معطل بشی این نمیشه. شما این تابه رو باید هل بدی، این تابه رو بیاری اینجا مثل لحظه صفر، از اینجا دوباره بکشیش. میدونی؟ وقتی که از اینجا بکشی، حالا شما باید بری کدوم مساحت رو نگاه کنی. حالا این مساحتی که با رنگ سبز میزنم رو باید نگاه کنی. میدونی؟ انگار که در واقع لحظه صفر شما شده این لحظه. نمودار تو هل دادی آوردی اینجا، بهش میگن بی‌حافظگی. تقریبا واضحه ها، تقریبا واضح هست که شما اگه بخوای ببینی که چقدر احتمال داره دوباره نیم ساعت دیگه معطل بشی، باید احتمالش از اون قبلیه بیشتر باشه. اصطلاحا اینجوری نشونش میدن، نگاه کنید. حالا احتمال شرطی لازم داره. شما میدونی که به اندازه مثلا t اتفاق نیفتاده، تا لحظه t اتفاق نیفتاده. حالا میخوای ببینی که چی x بزرگتر باشه از t به علاوه s. خوبه؟ این مقدار، این اطلاعاتیه که بهت رسیده. این مساوی است با px بزرگتر از s. این مساوی است با px بزرگتر از s. از اون ورم حتی میشه نگاه کرد. از اون ورم در واقع من میتونم اینو نگاه کنم. این شما مثلا اینجا هم نگاه کنید، بد نیست. اینم ببینید. اینجا هم نگاه کنید. این احتماله که این شخص بین نیم ساعت تا یه ساعت در واقع معطل شده باشه. این احتمالش میشه. مثلا یه سوال اینجا براتون بنویسم از همین کتاب دکتر نعمت اللهی. حالا براتون میخونم، خود نوشتن فارسی سخته اینجا. ببینید یه سوال پیدا کنم اینجا براتون بگم، یه ذره جا بیفته براتون. ببین چی میگه. میگه مشتری های یک بانک بر اساس فرایند، نه این که نه، ببخشید اینجا نشدم، بی‌حافظگی کجاست؟ آها.
ببین میگه که فرض کنید مدت زمانی که یک مشتری در بانک میگذراند متغیر تصادفی با توزیع نمایی و میانگین 40 دقیقه است. خوبه؟ مدت زمانی که یه مشتری توی بانک معطل میشه با میانگین 40 دقیقه است. یعنی x شما متغیر تصادفی. توزیعش توزیع نمایی. خب 40 دقیقه به ساعت تبدیلش کنیم. 40 دقیقه میشه 2/3 ساعت. همتون میدونید دیگه 40 دقیقه میشه 2/3 ساعت. معکوسش کنید که لانداش به دست بیاد، لانداش میشه 3/2. خوبه؟ این در واقع مدت زمان انتظار توی بانک. خب من نمیدونم این چند دقیقه است دیگه، اما توزیعش رو میتونم پیدا کنم. توزیع نمایی با پارامتر لاندا مساوی 3/2. ببین اولش اینو ازم خواسته احتمال اینکه یک مشتری حداقل 1 ساعت در سیستم یا در بانک باشه. اگه قرار حداقل 1 ساعت باشه پس شما باید پی ایکس بزرگتر از 1 یا بزرگتر مساوی 1 که تو توزیع پیوسته مساویش فرقی نداره. اینو نگاه کنید. احتمال اینکه حداقل 1 ساعت باشه. یعنی در واقع شما الان میخواید چی رو نگاه کنید؟ سمت راست اون مساحت رو نگاه کنید. 2 تا مساحت بود دیگه. میشد ای به توان منهای لاندا ایکس، ای به توان منهای لانداتون 3/2، ایکس تون هم که 1، 3/2 ضرب در 1. ببینید ای به توان منهای 3/2. این قسمت الف سوال. خیلی ساده. حالا ببینید قسمت ب سوال چی به شما میگه. میگه احتمال این که مشتری بیشتر از 1 ساعت بمونه در حالی که من میدونم 1/4 این توی بانک مونده. میدونید؟ حالا قسمت ب شو ببینید. یعنی من میخوام چی رو پیدا کنم؟ پی ایکس بزرگتر از 1 ساعت به شرط این که من بدونم x حتما بزرگتر از 1/4 ساعت هست. اینو میخوام نگاه کنم. ببین الان اطلاعات جدید بهت رسیده. اون اطلاعات جدیدت هم اینجا 1/4. یعنی تا لحظه 1/4 اتفاق نیفتاده. بهت گفتم اگر بخوای اینو تکون حل کنی باید منحنی تو تکون بدی بیاری توی 1/4. بچه این مساوی با پی ایکس بزرگتر از چند میشه؟ کی میتونه به من بگه؟ اگر من 1/4 تکون بدم ایکس رو باید بزرگتر از چند حساب کنم الان؟ بزرگتر مساوی چند؟ ببین 3/2 1/4 هول دادی آوردی جلو. یه ذره فکر کنی. عدده الکی ننویسید. الان نگاه کن این 1 ساعت بود. این الان 1/4. اگه منحنیت به اندازه 1/4 بیاد جلو 5/4. الان به نظر شما اگر این لحظه 1/4 لحظه 0 باشه لحظه 1 میشه چه لحظه ای؟ لحظه 1/4 شده لحظه 0. حالا لحظه 1 میشه چه لحظه ای؟ اومده جلو ها. این میشه پی ایکس بزرگتر مساوی 3/4. اینو میخواید نگاه کنید. میدونی؟ اینو باید نگاه کنید. یعنی میشه ای به توان منهای 3/4 در 1 که میشه ای به توان منهای 3/4.
متوجه شدید یا نه؟ ببخشید منهای 3/2 در 3/4 حواسم 3/2 ضرب در 3/4 حواسم نیست ببخشید 3/2 ضرب در 3/4 چون لانداش هست 3/2 دیگه میشه ای به توان منهای 9/8 ای به توان منهای 9/8 الان باز براتون توضیح ببینید شما مدت زمانی که یه نفر با تلفن صحبت میکنه توزیع نمایی هست با میانگین 20 دقیقه مثلا مدت زمانی که یه نفر با تلفن صحبت میکنه توزیع نمایی هست با میانگین 20 دقیقه درسته؟ بعد یعنی شما متوجه میشید الان میو شما هست 1/3 لامدای شما هست 3 اینا رو دیگه همه خودتون متوجه میشید. حالا این 2 تا سوال الان اینجا پیش میاد. یه سوال اینه چقدر احتمال داره این شخص بیشتر از 15 دقیقه صحبت کنه؟ درسته؟ چقدر احتمال داره که این شخص بیشتر از 15 دقیقه صحبت کنه؟ میانگین چقدر بوده؟ میانگین 20 دقیقه بوده. سوال دوم اینه چقدر احتمال داره این شخص بیشتر از 15 دقیقه صحبت کنه اگر من بدونم که حداقل 5 دقیقه صحبت کرد؟ میدونی؟ اگر من بدونم که حداقل 5 دقیقه صحبت کرد. گفتم این توضیح بی حافظه است. یعنی 5 دقیقه شما الان میشه لحظه 0. خب اگر 5 دقیقه بشه لحظه 0 15 دقیقه میشه لحظه 10. 5 تا اومدی جلو دیگه. پس شما باید به جای اینکه پی x بزرگتر از 15 دقیقه رو حساب کنی باید پی x بزرگتر از 10 دقیقه رو حساب کنی. چون این اطلاعات جدیدی الان به شما رسیده. تقریبا طبیعیه دیگه. تقریبا طبیعیه. یعنی شما اگر بدونی اینجا براتون شکل بکشم باز ببینید چرا این طبیعیه، چرا این حرف رو میزنم. ببینید چرا نگاه کنید. زمانی که یه مهتابی مثلا میسوزه از توزیع نمایی داره تبعیت میکنه. ببینید حالا نگاه کنید شما مثلا میخواید ببینید که چقدر احتمال داره بعد از 2 سال بسوزه. خوبه؟ چقدر احتمال داره بعد از 2 سال بسوزه. اگه میخواید ببینید چقدر احتمال داره بعد از 2 سال بسوزه بعد از 2 سال دیگه میشه این مساحت. درسته؟ که همتون اینو متوجه میشید. این مساحت میشه مساحت این که بعد از 2 سال بسوزه. حالا ببین یه اطلاعاتی الان به من رسیده که این مهتابی من تا 1 سال نسوخته. این اطلاعات جدیده به من رسیده. یعنی میخوام ببینم که این مهتابی من چقدر احتمال داره دوباره بعد از 2 سال بسوزه. یعنی در واقع اگر بخوای اینو نگاه کنی شما باید اینو بکشونی این نمودار رو بیاری این لحظه اینجوری. حتی از این برم شما نگاه کنید واضحه. ببین الان این که مهتابی شما 1 سال دیگه عمر کنه ببین عدد بزرگتری شده. ببین اینجا رو نگاه کنید. این که مهتابی شما 1 سال دیگه عمر کنه عدد بزرگتری شده. میبینید مساحت بیشتر شده. ولی اگه میخواستی با همون قبلیه فکر کنی میشد این مساحت. میبینید تقریبا طبیعیه دیگه. یعنی تقریبا که دقیقا طبیعیه. یعنی شما دارید به خودت چی میگی وقتی که این 1 سال عمر کرده احتمال اینکه دوباره بین 1 سال تا 2 سال عمر کنه باید بره بالاتر دیگه. احتمالش دیگه نمیتونم از همون قبلیه تبعیت کنم که.
پس در واقع مثل این میمونه که من لحظه صفرم آوردم این لحظه. اگه لحظه صفرم رو بیارم این لحظه میشه لحظه یک من. یعنی در واقع مثل این میمونه که شما نمودارتون رو از اینجا مبدأ رو آوردید اینجا، مبدأ مختصات رو از اینجا آوردید اینجا. بهش میگن بی‌حافظگی اصطلاحا. تنها توزیع پیوسته بی‌حافظه توزیع نماییه. اینو توی فرمول قرار میدم. ببین الان من اینجا براتون نشون بدم، این جیده رو نشون میدم. ببین اینجا براتون نوشتم. این مهمترین خاصیت توزیع در واقع نماییه. ببینید یه خود اولش برای آدم یه خود عجیب غریبیه. حالا این اثبات ها رو که دیگه نمیگم، این مهمترین خاصیت. این مساوی هست با تنها توضیحی که این خاصیت رو داره، البته درست‌ترش این بود که می نوشتم تنها توضیح پیوسته‌ای که این خاصیت رو داره توضیح نمایی هست. پی x بزرگ، مثلا تو همین مثالی که الان دیدیم تی کوچیک، همین مثالی که گفتم براتون، تی کوچیک 3/4 بود، 1/4 بود، ببخشید گفتیم تا 1/4 مثلا وارد بانک نشده، اس شما اینجا 3/4 بود. همین مثالی که براتون نوشتم s مساوی 3/4 که دیگه تی به علاوه s که شد 1، دیگه اونجا همون 1 رو گذاشته بودم. میدونید تی به علاوه s که شده بود 1 دیگه ننوشته بودم 1/4 به علاوه 3/4. ولی خودم میفهمیدم وقتی که تکونش دادم لحظه صفر شده لحظه 1/4، یعنی اینجوری لحظه 1/4 شده لحظه صفر، اینجوری تغییر کرد. پس وقتی که اصلا احتمال شرطی که حالا نگفتیم، معنی احتمال شرطی اینه وقتی یه سری اطلاعات جدید به شما برسه مقدار احتمال باید تغییر کنه. یعنی شما میدونی که آقا تا 1/4 هیچ اتفاقی نیفتاده، خب باید اینو توی احتمالات بررسی کنی دیگه. اینو باید بررسی کنی توی 1/4 هیچ اتفاقی نیفتاده. اصطلاحا بهش میگن بی‌حافظگی. اوکی هستید بچه‌ها؟ واضح هست؟ خب یه ذره حالا باز فکر کنید، یه 5 دقیقه استراحت کنیم، باز اگه سوالی بود بعد از استراحت با هم بحث. یه 5 دقیقه استراحت کنید.
خب شروع کنیم بچه ها. امیدوارم حالا این بی‌حافظگی رو متوجه شده باشید. حالا یه کمی شاید اولی سخت باشه. خب بچه نگاه کنید، این شد 4 تا توضیح دیگه. من اینجا خیلی توضیح های دیگرم میخواستم براتون بگم دیگه، اینا رو حذف کردم. اینا خیلی مهمه. توضیح لاپلاس اینا خیلی توی اصلا مهندسی مهمه. حالا گاما بعدا خواهید دید. گاما توضیح خیلی مهمی. حالا شما که ریاضی میگید سخته. توضیح خیدو تو آمار خیلی اهمیت داره، توی برق خیلی اهمیت داره. توضیح بتا اینا رو حذف کردم. توضیح بتا، توضیح رایلی که این خیلی توضیح مهمیه. باز این توی مهندسی برق خیلی اهمیت داره. حالا شاید بعداً بهش برسید. توضیح کشی که این توضیح هست. من کلا با 4 تا توضیح کار کردم. 4 تا توضیح مهم و یه چند تا غیر مهم بود. پواسون، نرمال، دو جمله‌ای و نمایی. با همین 4 تا در واقع کارمون رو انداختیم. خب ببینید دیگه، حالا یه توضیحی هم بدم راجع به توضیحایی که داشتیم. باز دوباره اینا یادآوریه دیگه. شما الان نگاه کنید، توضیح دو جمله‌ای براتون گفتم. اینم که در واقع تابع احتمالش. ببینید قبلا براتون گفتم توضیح دو جمله‌ای اینم تابع احتمالشه. باز اینجا براتون دارم اشاره میکنم. بعد قبلا براتون گفتم که توضیح دو جمله‌ای رو میشه با توضیح نرمال تقریب زد که میبینید میانگینش میشه NP، انحراف معیار هم میشه رادیکال NPQ برای زمانی که P نزدیک 1/2. اینا رو قبلا گفتم، دوباره دارم یادآوری میکنم. این هم همون قضیه شیفت اسکیله که اینجا باز براتون نوشتم. اینجا دارید میبینید. گفتم هفته پیش براتون گفتم وقتی پی کوچیک هست توضیح دو جمله‌ای رو میتونستید با پواسون تقریب بزنید که لانداش میشد NP. میبینید لانداش میشد NP. یه توضیح داشت نام توضیح فوق هندسی. اگه یادتون باشه این هم خیلی توضیح جالبی بود. توضیح فوق هندسی یعنی شما مثلا توی دیودها که داشتیم نگاه میکردیم، شما کلا n بزرگ تا دیود توی کیسه‌تون داشتید، میخواستید در واقع میخواستید n تا از اینا انتخاب کنید. درسته؟ نکته‌ای که وجود داشت توی این در واقع جعبه شما، کای بزرگ تاش خراب بود. کای بزرگ تا از این دیودها خراب بود. شما میخواستید ببینید که چقدر احتمال داره که کای کوچیک تا دیود خراب بردارید زمانی که میخواید n کوچیک تا دیود بردارید. این در واقع توضیح خیلی مهم، توضیح فوق هندسی بود. اونجا هم براتون گفتم این تابع احتمالش یا تابع جرم احتمالش. زیاد دیدنش هم سخت نیست. میتونستید اینجوری هم بنویسیدش دیگه، یعنی به جای کا بذارید NP که P مساوی بود با این. میتونستید همچین کاری هم در واقع انجام بدید دیگه. فرقش با توضیح هندسی اینجا این بود که در واقع شما هر بار که یه دیودی برمیدارید تغییراتی ایجاد میشه دیگه، یعنی شما اون P ثابت نمیمونه. تو توضیح هندسی P ثابت میمونه اما اینجا P در واقع ثابت نمیمونه. خب اینم که در واقع همون بالایی هست، من قبلا براتون گفته بودم، باز اینجا یادآوری کردم. باز اینجا رابطش به توضیح فوق هندسی توضیح دو جمله منفی هم میگن. به توضیح فوق هندسی توضیح دو جمله منفی هم میگن. علتش اینه که میشه با یه همچین نمادگذاریایی که حالا میگم نمادگذاریه شبیه به هم بشه. حالا زیاد اهمیت نداره این صفحه چون اثباتی هست دیگه واردش نمیشه.
یه توضیح هست که حالا نگفتم، شاید تو دبیرستان یا یه جای دیده باشید، به نام توضیح هندسی. این خیلی توضیح ساده ایه. توضیح هندسی خیلی ساده است. در واقع میخواد بررسی کنه که شما آزمایش برنولی رو که دارید انجام میدید، مثلا n منهای یک بار شکست بخورید، بار n موفق بشید. میدونید n منهای یک بار شکست بخورید، بار n پیروز بشید. احتمالش رو میخواید ببینید، یعنی حصول موفقیت پس از n منهای یک بار شکست. میدونید اینجا گفته در اینجا y تعداد کل آزمایش ها تا حصول موفقیت هست. y شما این یعنی فرق میکنه یه خورده ها. اگه بخواید نگاه کنید، خب وقتی n منهای یک بار شکست خوردید میشه q به توان n منهای یک. بار n پیروز شدید پس میشه در p. میدونید خیلی ساده است، خیلی توضیح معروفیه. معمولا مثلا برای بچه ها بخوام توضیح بدم، مثلا شما فرض کنید سکه شما احتمال اینکه شیر بیاد، احتمال سکه‌تون یه سکه خرابه، احتمال اینکه شیر بیاد 1/4، احتمال اینکه خط بیاد 3/4. حالا میخواید شما اینو بررسی کنید که چقدر احتمال داره که من 10 بار بندازم و بار دهم اولین بار شیر بیاد. بار دهم یعنی 9 بار خط بیاد، 9 بار خط بیاد، اولین موفقیت هم بار دهم باشه، یعنی 9 بار شما شکست خورد. اگه بخواید اینو حساب کنید در واقع شما متوجه میشید دیگه، یعنی میشه 3/4 ضرب در 3/4 یعنی 3/4 به توان 9. 3/4 به توان 9. 9 بار شکست خوردی دیگه. ضرب در چی؟ ضرب در 1/4. بار دهم پیروز شدی یا شیر اومده، ضرب در 1/4. این توضیح هندسی خیلی به همون توضیح فوق هندسی ارتباط داره. تو توضیح فوق هندسی بیشتر از یک بار ما موفق می شدیم. مثلا شما دیود ها رو که برمی داشتید، اون کاه میتونست 1 2 اینا باشه، ولی اینجا فقط یک باره. خیلی توضیح ساده ایه. خب اینا رو یادآوری کردم، توضیح های کمتر اهمیت دار بودن دیگه. حالا پس 4 تا توضیح مهم شما دارید که داشته باشید، ازش سوال میاد. توضیح هندسی و فوق هندسی هم به عنوان 2 تا توضیح کمتر مهم. توضیح هندسی و فوق هندسی که کمتر بهشون اشاره کردیم دیگه. بقیه توضیح ها رو ازتون نمیپرسم. لاپلاس و اینا که اونجا بود، رایلی و اینا که خیلی اهمیت داره ازتون نمیپرسم. حالا نگاه کنید، هر توضیحی که من راجع بهش صحبت کنم میانگین و واریانس داره. کم و بیش من راجع به میانگین ها صحبت کردم. ببین اگر شما توضیحتون یه توضیح گسسته باشه، میانگینش از این فرمول تبعیت میکنه. میانگینم یعنی چی؟ میانگینم دقیقاً یعنی اون مثلثیه که شما توی اله کلنگ بذارید تعادل برقرار بشه. میانگین یعنی این. شما دقت کنید، میانگین یعنی شما مثلا اینجا شما جرم شما انقدره، میبینید جرم میشه احتمال، مقدار احتمال، این هم میشه این فاصله. یعنی شما الان نگاه کنید x فاصله هست، پی x جرمه، به خاطر همینه بهش میگن تابع جرم احتمال. باید یه جوری هماهنگ کنید، یعنی اون گوه، اون مثلثیه رو یه جایی بذارید که در واقع این تعادله برقرار بشه که میانگین به دست بیاد. به خاطر همین وقتی ما بخوایم میانگین رو حساب کنیم، میایم تمام جرما رو، پی ایکس ها رو ضرب در فاصله ها میکنیم، میدونی، و جمع میبندیم، گشت آور میگیریم. اصطلاحا بهش میگن گشت آور. شما اگر توضیح پیوسته باشه باید انتگرال بگیرید. اگر توضیحتون یه توضیح پیوسته باشه باید انتگرال بگیرید که اینجا دارید میبینید. بهش میگن امید ریاضی. توی احتمال بهش میگن امید ریاضی. توی آمار بهش میگن میانگین. به نگاه ببین یه CDF داریم. CDF
اون کلماتی که استفاده میکنیم، یه دونه پی دی اف. این CDF تابع توزیع تجمعیه، Cumulative Distribution Function، تابع توزیع تجمعی که شما با چی نشونش میدادید؟ با F بزرگ نشون میدادید. Cumulative Distribution Function، همون F بزرگ. یه مهم چیه؟ نکته مهم تو آمار و احتمال اینه که این دوتا هر کدومش رو داشته باشی اون یکی رو میتونی پیدا کنی. قبلا هم براتون گفتم شما از F بزرگ مشتق بگیرید F کوچیک به دست میاد، از F کوچیک انتگرال بگیرید F بزرگ به دست میاد. این چقدر ساده است. یه تابع دیگه هم هست که دیگه برای شما دیگه وارد نشدم، اونم تابع مهمی بود، من بماند. حالا شما ببین پس میانگین رو به همین راحتی میشه حساب کرد، واریانس هم همین جوریه، زیاد فرقی نداره. حالا تو مثال ها خواهید دید. مثلا شما الان نگاه کنید تو پرتاب تاس، تو پرتاب تاس توزیع یک نواخت گسسته است. میبینی همه احتمالا 1/6. من اومدم امید رو بخوام حساب کنم، باید چیکار کنم؟ 1 رو ضرب در 1/6 کنم به علاوه 2 ضرب در 1/6 تا به علاوه 6 ضرب در 1/6. اگه شما این کار رو بکنید از 1/6 فاکتور بگیرید و بنویسید میشه 3.5. این اصلا بدیهیه دیگه، یعنی میخواد تعادل برقرار بشه. الان یه نفر نشسته با وزن 1/6 فاصلش انقدر، یه نفر نشسته با وزن 1/6 فاصلش انقدر. این شما میخوایم گوه رو، اون مثلثیه رو یه جایی بذارید تعادل برقرار بشه. اون جا اتفاقا یه جای منحصر به فرده. یعنی نکته اینه که بچه‌ها میانگین فقط یه عدده، یعنی شما امکان نداره میانگین شما و دوستتون یه مسئله رو حل کنید میانگین ها متفاوت بشه. میانگین هر جوری شما نگاه کنید تو هر توزیعی یک عدد منحصر به فرده، حتما یه جاست. این دو تا عدد در نمیاد. یعنی شما یه جا پیدا میشه که میتونه تعادل عله و لنگ تو دقیقا حفظ کنه، هیچ جای دیگه ای پیدا نمیشه که الان اینجا دارید میبینید. مثلا یه توضیح براتون گذاشتم، توضیح مخلوط بین منهای 1/2 و 1/2. الان نگاه کنید یک نواخته، توی 1/4 یه دفعه مقدارش شده 1/2. ببینید یعنی مثل اینکه توی مهندسی برق یه جایی نوسان‌های شدید دارید. خب شما بخواید میانگین رو حساب کنید بدیهیه دیگه، میانگین دیگه صفر نمیتونه باشه، باید نزدیک بشه به اون جایی که نقطه 1/4 هست. خب اون قسمت گسسته‌شو من مثل قبل حساب میکنم، 1/2 ضرب در 1/4. ببین قسمت گسسته، جرمش ضرب در واقع فاصلش، به علاوه قسمت پیوستش هم که انتگرال میگیرم، همه جا وزن 1/2، فاصله هم که x، 1/2 ضرب در x انتگرال از منهای 1/2 تا مثبت 1/2. مقدارش هم میشه 1/8. تقریبا مشخص هم بوده، مشخصه که این گوه نمیتونه دوباره نقطه صفر باشه، باید به نزدیک بشه به این نقطه 1/4. میبینید اینجا هم دوباره یه توزیع مخلوط رو شما دارید میبینید، یه توزیع مخلوط دیده میشه. اوکی بچه ها، واضح هست؟ نگاه کنید اگه ایرادی هست براتون بگم.
خب باز بریم جلو. ببین الان برای توضیح های خاص هم میشه حساب کرد. مثلا شما قبلا بحثشو کردیم دیگه، میانگین توزیع یک نواخت پیوسته دقیقا وسطش میفته. من با انتگرال براتون اینجا حساب کردم. ببینید با انتگرال حساب کنید میشه آ به علاوه بی 2. واریانس چی میشد فرمولش؟ فاصله از میانگین به توان 2 ضرب در چگالی احتمال انتگرال بگیر. انتگرال حساب کنیم خیلی معروفه، بی منهای آ به توان 2 تقسیم بر 12. مثلا ممکنه بگم توزیع یک نواخت بین 6 و 8، واریانسش چقدره؟ شما میگید چی 8 منهای 6 2 به توان 2 4 تقسیم بر 12 میشه 1/3. حتی با انتگرال هم میتونید حل کنید. حالا برای اینکه میگید با انتگرال سخته، انتگرال حل کردن کار سختی نداره. اینا رو هم اینجا براتون توضیحاشو میانگین واریانساشو حساب کرد. ببخشید استاد این واریانس یه بار دیگه اگه بگی ممنون میشم. و اینکه تو چیز قبلی هم که رد شدیم داشتم تو کتاب دنبال این میگشتم. یه دونه قوانین امید ریاضی داریم، خب همونی که اومدیم گفتیم ای ایگرگ رو حساب میکنیم x به توان 2. خب بعد تو کتاب یه مثالی که حل کرده، خب بعد حالا حل کرده مثال رو x2 رو حل کرده، بعد اومده گفته در نتیجه قضیه 2 و 4 داریم که بعد این x2 رو اومده x منهای 1 رو به توان 2 کرده نوشته. اون منظورش چیه؟ اونو متوجه نمیشم که اومده کم کرده ازم 8 دهم نوشته. آره کتاب صفحه 147. کتاب صفحه کتاب نادر نعمت اللهی بله 140 نوشته و در نتیجه از قضیه 2 و 4 داریم که ای x منهای 1 به توان 2 ای x2. سوال ازتون چی خواسته؟ تابع احتمال رو داده. اومده اختلاف رو حساب کرده اینجا. نه امیده. ببینید الان متوجه شدم. ببینید اینجا براتون بنویسم. استاد اول این واریانس رو بگیم بعد اون رو بگیم. مرسی. همین حرفی که میگه. خب من اینجا براتون بنویسم. ببینید من اینجا تو وایت بورد براتون بنویسم. ببینید شما میانگینتون x باره. خوبه؟ وقتی میانگین شما x بار باشه، من میخوام امید x منهای x بار به توان 2 رو حساب کنم. امید x منهای x بار به توان 2. امید x منهای x بار به توان 2 در واقع همون واریانسه. میدونید؟ امید x منهای x بار به توان 2 همون واریانسه. چرا؟ چون شما وقتی بخوای امید حساب کنی، همون جلسه قبلم بهتون گفتم، وقتی امید یه تابع رو میخوای حساب کنی باید بیای مقدارش رو ضرب در چگالی احتمال کنی. اما این تابع رو x منهای x بار به توان 2 ضرب در چگالی احتمال باید بکنی. یه تابع است دیگه، جلسه پیش بهش میگفتیم جی x اگه یادتون باشه. حالا اگر توزیعت گسسته باشه سیگما میگیری، اگه توزیعت پیوسته باشه انتگرال میگیری. اینا انتگرال از منهای بی‌نهایت تا مثبت بی‌نهایت. پس این چیزی که میگه امید x منهای x بار به توان 2 در واقع همون واریانسیه که شما دارید بحث میکنید. در واقع همون سیگما 2. میدونید؟ دقیقا همینه دیگه. شما جلسه پیشتون هست میگفتم که امید جی x رو حساب میکنی. نگاهتون هست؟ استاد الان اینجا این 8 دهمی که اینجا نوشته یعنی واریانسمون 8 دهمه. بذارید 100 چند گفته بود صفحش خراب شد. 147. 147. الان شما نگاه کنید توی این صفحه میان
میانگین حساب شده 1. میبینید توان 2 میشه واریانس، همون چیزی که ما حساب کردیم. مثال 1 2 4 کجاست؟ مثال 4 2 1. بذارید اینو ببینم واریانس. استاد ببخشید صداتون قطع شد یه لحظه برای من. الان شما مثال 4 2 1 رو نگاه کنید هم همینه. با جی ایکس نوشته. میبینید مثال 4 2 1 رو نگاه کنید با جی ایکس نوشته. فرقی نداره. ببخشید من متوجه نشدم. الان این 8 واریانسمونه گفتین؟ بله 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 بله. آها. یعنی واریانس این تابعی که اینجا نوشته 8. 8. البته اینجا نمیخواسته بگه واریانس رو دارم حساب میکنم. اینجا چون میانگین شما 1 شده و بعدم توان 2 مساوی شده با واریانس. اینجا اصلا هدفش این نبوده که بگه واریانسه، ولی با همدیگه یکسان شده. بعد استاد الان ما از این نمیتونیم نتیجه بگیم که هر تابعی که داریم و اونجا رو مثلا به توان 2 کنیم اختلافشون هرچی باشه میشه واریانس؟ نه ببین فرمولش اینه، اگه میخواید ببینید این هست. واریانس x مساوی است با امید x2 براتون تو کلاس هم گفتم. امید x2 منهای امید x کلن به توان. فرمولش اینه. الان تو این سوالی که شما به من نشون دادید امید x2 رو اون بالا حساب کرده 1 و 8. درست. خوبه؟ امید x هم که 1 به توان 2 هم که میشه 1. باز دوباره میشه چقدر؟ میشه 8. همین 8 که شما میفرمایید. این فرمول مهمیه. واریانس x این فرمولیه که من از اول ترمم دارم بهش میگم. تو آمارم داریم، تو احتمال هم هست. مرسی استاد. خواهش. خب پس من دیگه این توضیح ها رو دیگه فقط همینجوری براتون میگم چون محاسبه انتگراله، فقط چیز خاصی نیست. مثلا توضیح یک نواخت رو اینجا دارید میبینید در واقع. بعد توضیح بعدی توضیح نرمال هست که من تو کلاس براتون گفتم میانگین توضیح نرمال 0 دقیقاً این وسط میانگینشه. انحراف معیار یا واریانسش هر دوتا 1 هست. اینجا توضیح یک نواخت، توضیح نرمال نرمال استاندارد. اگه نرمال شما نرمالتون غیر استاندارد باشه اصلا در واقع میانگین و انحراف معیارش فرق میکنه. قبلا بحثشو کردیم که میانگینش مثلا میشه اتا، انحراف معیارش میشه سیگما. شما یه شیفت اسکیل میدادید و تبدیلش میکردید به استاندارد. اینم اون شیفت اسکیل هست. یا قبلا بحثشو کردیم دیگه، من حالا زیاد واردش نمیشم. محاسبات انتگرالش رو دیگه وارد نمیشم که وقتمون تلف بشه. اینا رو که قبلا گفتم براتون. توضیح نمایی براتون گفتم یادتون باشه. گفتم میانگین میشه 1 لامدا. اینجا اصلا حساب کردم براتون. خودتون خواستید انتگرالش هم میتونید حل کنید. توضیح نمایی با پارامتر لامدا میانگینش میشه 1 لامدا. و باز اگه حساب کنید واریانسش میشه 1 روی لامدا 2. واریانسش هم میشه 1 روی لامدا 2. و انحراف معیارش هم میشه 1 لامدا. دیگه محاسبات انتگراله دیگه. مثلا ما همش از این استفاده میکنیم. توضیح رایلی رو که نگفتم اینا رو دیگه بماند. بتا، کوشی، گاما اینا بماند. توضیح پواسون اینجا براتون اثبات کردم که شما اگر لامدا مساوی باشه با آ یه توضیح گسسته هست دیگه. وقتی که کا در پی ایکس مساوی کا رو میخواید حساب کنید و سیگما میگیرید مقدارش مساوی میشه با آ یا مقدارش مساوی میشه با لامدا. میبینید همیشه میگفتیم که میانگین مساوی لامدا هست. اینجا اصلا حسابم کردم که اینجا ببینید. نه کارای ریاضیه دیگه لازم نیست. باز اینا تحلیلاشه بماند. توضیح برنولی. توضیح همون آزمایش برنولی بود که فقط در واقع دو حالتی بود دیگه. اگر
مثلا خط بیاد 0، اگر شیر بیاد 1 قرار میدم. احتمال خط آمدن این باشه، احتمال شیر آمدن هم مثلا این باشه. وقتی حساب میکنم میانگینش میشه پی. پی ضرب در، یعنی موفقیت یا شیر پیه، پی ضرب در 1. شکست یا خط یا صفرم در واقع مقدارش 0. الان شما حساب کنید میشه پی. دوباره واریانسش رو حساب کنید میشه پی کیو که اینجا دارید میبینید. حالت خاص توزیع دو جمله‌ایه. تو توزیع دو جمله اگه یادتون باشه میانگین میشد NP، واریانس میشد NPQ. دو جمله الان هم جلوتر خواهید دید. اینو 1 بذارید این پیه به دست میاد، اینو 1 بذارید این PQ به دست میاد. میبینید دو برنولی حالت خاص دو جمله‌ای هست. اینجا دارید میبینید. اینجا براتون نوشتم، باز حساب کردم میانگینش NP، واریانسش هم NPQ که اینجا دارید میبینید. توزیع فوق هندسی هست که در واقع اینجام جالبه. تو توزیع فوق هندسی حساب کنید این یه خود محاسبه سخت، برعکس قبلی ها محاسبه این یه خود سخت. حالا میانگینش میشه NP، واریانسش هم میشه این عدد. این مقداری شبیه هست به توزیع دو جمله‌ای ولی زیاد نه. این یه خود محاسبه سخته، مثلا این دومیه طولانیه محاسبهش. و دو جمله منفی هم که دیگه بماند دیگه. دو جمله منفی هم بماند تا همینجا. تا همینجا کافیه بچه ها. انشالله هفته بعد سوال حل میکنیم. باز اگه اشکالی چیزی دارید هفته بعد با هم بحث میکنیم. بفرمایید آقای پناهی. خسته نباشید. استاد سلام، خسته نباشید. صدا هستش؟ صدا هست من. نه ببخشید من اول جلسه نبودم، اولی کلاس رو درباره نمونه سوال و امتحانا توضیح دادید. ممنون میشم اگه دوباره توضیح بدید. آقای که میگم هفته بعد سوالای حل میکنم که شبیه سوالای امتحان. چیزی که گفتم این کتاب دکتر نادر نعمت اللهی تا صفحه 230 تو امتحان میاد. راجع به امتحان چی استاد؟ امتحان 20 نمره است دیگه اگر حضوری باشه. حالا شاید یه 2-3 نمره هم تمرین براتون گذاشتم. اگر حضوری بود که امتحان 20 نمره است، اگر امتحان مجازی بود که حالا یه احتمالایی هم وجود داره براتون تمرین نمره بیشتر میذارم، 5-6 نمره 7-8 نمره شاید تمرین گذاشتم. خیلی ممنون. خسته نباشید. خسته نباشید. اینو تمام نباشید.